یا سیدی یا من علیه معبلی یا من علیه شکوت خدمت که جوانگیر عذاب و جوارم رو در خدمت به خودت نیرو بده و شدد علی العزیمت جوانگیر و حبلی الجد فی خشیتک و الدوام فی الاتصال به خدمتک حتی اسرع الیک فی میادین السابقین و اسرع الیک فی البارزین و اشتاق الی قربک فی المشتاقین و ادنو منک دنو المخلصین و خافک مخافة الموقنین و اجتمع فی جوارک مع المؤمنین. اللهم و من ارادنی بسوء فاردمون. خدایا هر کی بد ما رو میخواد تو شرش رو به خودش برگردان، تو هم اراده او کن. و من کادنی فکر و جعلنی من احسن عبیدک نصیبا عندک. خدایا ما رو هم به قدر و منزلت بهترین بندگانت برسان و اقرب منزلت منک و خصم زلفة لدک فانه لا ینال ذلک الا بفضلک و جدلی بجودک و عطف علی بمجدک و حفظنی برحمتک و جعل لسانی به ذکرک للجا. خدایا زبانمونو به یاد خودت گویا کن و قلبی به حبک متیما به حق فاطمه معصومه سلام الله علیها که امشب سر سفرش میهمانیم. دلامون از مهر و محبت خودت بیتاب کن و من علی به حسن اجابتک با حسن اجابتت بر ما منت بگذار و قلنی عثرتی و اغفر زلتی فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت یدی. خودت فرمودی دعا کنید من جواب میدم، خودت ضامن شدی اجابت کنی مولا جانم. ما هم امشب رو به سوی تو کردیم، دستامونم به طرف تو دراز کردیم خدا و حرفمونم اینه فبعزت کستجب لی دایی. به عزتت قسم دعامونو به اجابت برسان و بلغنی مناک ولا تقطع من فضلک رجایی وکفنی شر الجن والانس من اعدایی. یا سریع الرضا
همه یا سریع یا سریع الرضا اغفر لمن لا یملک الا الدعا بیامرز اونی که غیر از دعا چیزی نداره فإنک فعال لما تشاء یا من اسمه دوا و ذکره یا من اسمه دوا و ذکره شفا خدایا همه مریضان شفا بده خدایا مریضایی که سفارش کردن همشون لباس عافیت بپوشان خدایا امراض ظاهر و باطن هممون امشب به حق فاطمه معصومه سلام الله علیها عافیت ببخش یا من اسمه دوا و ذکر و شفا و طاعت و غنا ارحم من رأس مال الرجا و سلاح البکا رحم کن به کسی که سرمایش امیده و اصلش گریه است اشک و ناله یا سابق النعم یا دافع النقم یا نور المستورشین فی الظلام یا عالما لا یعلم صل علی محمد و آل محمد و فعل بی ما انت اهلو و صلی الله علی رسوله و الائمة المیامین من آله و سلم تسلیما کثیرا